زنانی برومندی فیض‌آباد. کریمووا بیبیگل، سابقه دار از جماعت دهاتی جوانان، 17 مارس سال 1958 تولد شده است. زادگاهش دهه خوجامرد ناحیه فیض‌آباد. سال 1977 آموزشگاه کسبی تکنیکی رقم 24 ناحیه فیض‌آباد و بعداً انستیتوت خواجگی قشلاق تاجیکستان را غایبانه ختم کرده است. سالهای 1978 1983 مکانیزاتور سوخاز فیض‌آباد، سالهای 1983 1985 همچون سردار بریگاد رقم 3 مهنت کرده است. سال 1985 دپوتات سویت عالی ریسپوبلیکای سویتی سوسیالیستی تاجیکستان انتخاب شده است. از سال 1987 به حیث اگریگاتور سرمهندس متخصص عاید به آب فعالیت نموده است. با چندین افتخارنامه ها سرفراز گردیده است. حالا نفقه خور، صاحب یک فرزند. منوره تقایبه از جماعت شهرک فیض‌آباد، تولدش 10 دکبر سال 1954. زادگاهش دهه یکبید ناحیه فیض‌آباد. سال 1971 مکتب میانه رقم 1 و سال 1976 شعبه ژورنالیستیکای اونیورسیت دولتی جمهوری تاجیکستان، امروزه دانشگاه ملی تاجیکستان را ختم نموده است. از همان سال در اداره نشریه نبض فیض‌آباد از مصحح روزنامه تا سرمحرر فعالیت نموده است. سال 2013 با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مدال خدمت شایسته سرفراز گردید. عضو اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان، اعلاچی مطبوعات تاجیکستان، اعلاچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان، صاحب نشانی 100 سالگی مطبوعات تاجیکستان می باشد. مؤلف و محرر کتاب‌های بانوان دیار فیض‌آباد، هفت چشمه، نبض قلم، نبض فیض‌آباد است. دو دعوت وکیل مردمی در مجلس خلق ناحیه انتخاب گردیده است. صاحب 6 فرزند. رحیمووا شربانو گوریزونا، سابقه دار از جماعت دهات بوستان، تولدش 2 می سال 1959. زادگاهش دهه جای‌نکودی ناحیه فیض‌آباد. سال 1976 به دانشگاه کشاورزی تاجیکستان به شعبه تشکیلاتچی اقتصادیات داخل شده. دانشگاه مذکور را سال 1971 با موفقیت ختم نمود. از سال 1981 تا سال 1991 رئیس اتفاق کسبه خواجگی به نام رودکی. از سال 1991 تا سال 1996 سر اقتصادچی، جانشین دیرکتوری مرکز شغل اهالی ناحیه کار کرده است. سالهای 1996 2003 دیرکتوری مرکز شغل اهالی ناحیه بود. چند سال اخیر دیرکتوری استانسیه تخم سنجی ناحیه را به عهده داشت. حالا نفقه خور، صاحب 4 فرزند.